نمیدونی چی درست کنی؟ با اکوکوک باش تا بهت یه خوشمزه جذاب یاد بدم. فیله های مرغ رو با فلفل سیاه، فلفل قرمز، نمک و پودر پول بیبر مزه‌دار کنید و 1 ساعت استراحت بدید. دو عدد سفیده تخم مرغ رو فرم بدید. یه پیمانه آرد، نمک، فلفل سیاه و پودر سیر با هم مخلوط کنید. یه پیمانه دلستر کلاسیک تلخ اضافه و هم بزنید. سفیده های فرم گرفته شده رو هم بریزید و 1 دست کنید. برای اینکه کانالمون رو گم نکنی و از آموزش های جدیدمون خبردار بشی، دکمه سابسکرایب و زنگوله کنارش رو حتما بزن. فیله های مرغ رو توی مواد بزنید و داخل روغن روی حرارت متوسط 2 طرفش رو سرخ کنید. اگه هر روز سر درست کردن غذا کلی فکر میکنی و نمیدونی چی درست کنی، پیشنهاد میکنم کانالمون رو که کلی غذاهای فوری و جدید که همگی با مواد در دسترس و ساده درست میشه رو داشته باشی که مطمئنم خیلی به کارت میاد. میتونید این جوجه چینیای پفکی رو با سس تارتار سرو کنید که طعمش رو محشر میکنه. دستور سس رو هم داخل کپشن براتون گذاشتم. نوش جان. اگه از این آموزش خوشتون اومد، باید بگم که ویدیوهای جالبتری هم توی کانالمون داریم که حتما باید ببینید. ممنون از وقتی که گذاشتید و این آموزش رو تماشا کردید. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.